امشب در 24 ترامپ میگه رفتار ایران در مذاکرات هسته‌ای تهاجمی‌تر شده. همزمان بخشی از جمهوری خواهان از کاخ سفید میخوان به اسرائیل برای حمله چراغ سبز بده. تهدید تهران به حمله متقابل به تأسیسات هسته‌ای اسرائیل. وزارت اطلاعات ایران میگه اسناد حساس اسرائیل رو در اختیار نیروهای مسلح قرار داده. یکی از اصلاحات اساسی قانون اساسی ما باید حذف ولایت فقیه باشه و ما انتخابات جمهوری داشته باشیم. و واکنش‌های گسترده به مصاحبه فائزه هاشمی درباره جانشینی مجتبی خامنه‌ای در ایران. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دونالد ترامپ به فاکس نیوز گفته ایران در مذاکرات هسته‌ای بسیار تهاجمی‌تر شده. آقای ترامپ با اشاره به اینکه نماینده او فردا با مقامات ایران دیدار میکنه، گفته تهاجمی‌تر شدن ایران برای او ناامید کننده است. مقامات ارشد دولت آمریکا هم به فاکس نیوز گفتن ایران مذاکرات رو بدون پیشرفت ملموس به تأخیر میندازه و همزمان برنامه هسته‌ایش رو پیش میبره. در همین حال پولیتیکو میگه گروهی از تندروهای جمهوری‌خواه دونالد ترامپ رو تحت فشار قرار دادن تا نه تنها از مذاکرات هسته‌ای با ایران صرف نظر کنه، بلکه به اسرائیل هم برای حمله به تأسیسات هسته ایران چراغ سبز نشون بده. پولیتیکو میگه این لابیگری برای حمله اسرائیل به ایران با مخالفت حامیان دیپلماسی در دولت ترامپ از جمله جدی ونس روبرو شده که بر ادامه مذاکرات با ایران تاکید دارند. مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، از یک طرف آقای ترامپ میگه فردا تیم او با طرف ایرانی مذاکره میکنن، هرچند طرف ایرانی میگن آخر هفته در عمان خواهد بود، اما فارغ از زمانش به نظر میرسه که چالش‌های مذاکرات داره بیشتر و بیشتر میشه و آقای ترامپ هم کلافه شده و فشارها هم روی اون داره زیاد میشه. مرضیه، مطمئن نیستم که صدای من رو شنیدی یا نه. در مورد فشارها به آقای ترامپ پرسیدم در مورد مذاکرات با ایران. فرداد، الان صدات رو شنیدم. تحولات بسیار شدیدی وجود داشته در طول 24 ساعت گذشته. مشخصاً زمان مذاکرات خیلی کلی مطرح شده، اگرچه آقای ترامپ روز گذشته صحبت از مذاکرات در روز پنجشنبه کرده بود. حالا مطبوعات صحبت از مذاکراتی میکنن که احتمالاً روز جمعه یا روز یکشنبه برگزار بشه. همزمان با خبرهای 24 ساعت گذشته، مطبوعات آمریکا خصوصاً پولیتیکو یک گزارش منتشر کرده اینکه در بازه زمانی فعلی فضای واشنگتن به شدت دو قطبی شده. میگه از یک طرف اطرافیان آقای ترامپ از جناح راست هستن، افرادی که نه تنها لابی میکنن که آقای ترامپ از هر گونه مذاکره با جمهوری اسلامی ایران عقب بکشه، بلکه از طرف دیگه اعمال فشار میکنن که چراغ سبز به اسرائیل برای حمله به ایران رو نشون بده. و از طرف دیگه افرادی هستن که مثل آقای تاکر کارلسون و آقای جدی ونس که در تلاش هستن که این نگاه حمله به ایران رو به نوعی خنثی کنن و میگن انقدر تنش بین این دو گروه زیاد شده که حتی اشاره شده به ناهاری که روز گذشته، روز چهارشنبه هفته گذشته در کاخ سفید بوده که عملاً این دو جناح بر سر حمله یا عدم حمله به ایران رسما چه در شبکات مجازی و چه در محافل سیاسی واشنگتن با هم تنش‌های بسیار شدید دارن. گفته شده موضع آقای ترامپ مشخص است، یعنی در وسط قرار گرفته، از هر دو طرف تحت فشار هست، اما نگاه آقای ترامپ واضح است، عدم حمله و گزینه دیپلماسی، و تاکید کردن که اساسا دلیل اخراج آقای والتز هم به خاطر همین مسئله بود. یعنی آقای والتز به این جهت که برای اسرائیل و برای حمله به ایران لابی می‌کرد، آقای ترامپ اون رو اخراج کرد. اگرچه نگرانی‌هایی هم مطرح شده، میگن خب آقای ترامپ همون آقایی هست که بهش لقب تاکو رو دادن، اینکه از مواضع خودش عقب نشینی میکنه. اگرچه گفته حمله به جمهوری اسلامی ایران نمیکنه، اما عموما نظر آقای ترامپ نظرش در مورد آخرین فردی هست که باهاش صحبت کرده و تاثیرپذیری زیادی داره. اما خود این رسانه تخمین زده افرادی که برای حمله به ایران دارن لابی میکنن در بازه زمانی فعلی، افرادی به شمول آقای مرجاک و آقای لوین، دو جمهوری خواهی که میدونیم خیلی رابطه نزدیکی هم با آقای ترامپ دارن و هر دو در رسانه کار میکنن. گفته شده هرچه بیشتر اصرار میکنن در واقع نظر متقابل تری دریافت میکنن و حتی آقای ترامپ رو در موضع لج کردن قرار دادن و به این جهت گفته میشه حداقل در بازه زمانی نزدیک احتمالاً نخواهند توانست که ترامپ رو متاثر بکنن. اما نگرانی‌های متعدد دیگه هم مطرح شده در اینکه گفته شده فقط در ماه گذشته میلادی، یعنی ماه می، آقای ترامپ دو بار رسما از اسرائیل درخواست کرده که حمله
نکنید به جمهوری اسلامی. حالا این نگاه و این لابی قوی که وجود داره احتمالاً بتونه نظر آقای ترامپ رو تغییر بده، خصوصا که از روز گذشته ما شاهدش هستیم آقای ترامپ لحنش یک مقدار داره تغییر میکنه. همون ترامپی که تا 2 هفته گذشته در مطبوعات حاضر میشد و میگفت من تا 1 روز بعد به شما خبر خوش میدم، تا 2 هفته بعد به شما خبر خوش مذاکرات احتمالی با ایران رو میدم، از روز گذشته صحبت از تردید میکنه، انتقاد میکنه از عملکرد جمهوری اسلامی در روند مذاکرات و خیلی ها این رو در واقع دالی بر این میدونن که ترامپ هم تقریبا ناامید شده و اون رو ربطی دادن به مکالمه تلفنی که روز گذشته با آقای بنیامین نتانیاهو داشت در کنار لابی‌های گسترده‌ای که برای حمله به ایران وجود داره و در واقع این رو نشانه‌هایی میدونن از احتمال قوی‌تر شدن گزینه لابی برای حمله به ایران. امروز اینجا در کنگره هم رئیس فعلی سنتکام آقای کوریلا حضور داشت در جلسه استماعی که از اون پرسیده شد موضع سنتکام چه هست. آقای کوریلا گفت گزینه جنگ یا گزینه حمله به ایران یکی از گزینه‌های جدی روی میز هست و در واقع توسط آقای هگزت به آقای ترامپ ارائه شده و منتظر پاسخ هستن از توسط آقای ترامپ. بعد دید که چه رو خواهد داد در ساعات آینده. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا از واشنگتن دی سی. در همین حال اکسیوس نوشته دونالد ترامپ و تیم ارشد سیاست خارجیش یک شنبه در کمپ دیوید برای بررسی استراتژی آمریکا در قبال بحران هسته ایران و جنگ غزه جلسه چند ساعته برگزار کردند. مقامات آمریکایی با اکسیوس گفتند ترامپ بحران هسته ایران و جنگ غزه رو به هم پیوسته می‌بینه و در تلاشه که از راه دیپلماسی از جنگ با ایران جلوگیری کنه و توافقی برای آتش‌بس و آزادی گروگان‌ها در غزه هم به دست بیاره. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک از شهر بازل در سوئیس، با ما. آقای فیتزپاتریک، ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. میدونیم که هم خود آقای ترامپ هم بسیاری از نزدیکان و از جمله جدی ونس به شدت به دنبال راه حل دیپلماتیک در مقابل جمهوری اسلامی هستند، ولی به نظر میرسه با مقاومت ایران به خصوص در مورد بحث غنیسازی این شانس داره کمرنگ و کمرنگ‌تر میشه. آیا فکر میکنید که داریم به دقیقه 90 میرسیم و رویارویی شاید اجتناب ناپذیر بشه؟ فکر میکنم داریم نزدیک میشیم به یک رویاروی مستقیم، اما قبل از اینکه به اونجا برسیم یک گام‌های دیگری باید طی بشه تا شاهد بمباران تأسیسات ایران از سوی اسرائیل باشیم. ترامپ قطعا نمیخواد که این اتفاق بیفته، بنابراین ادامه خواهد داد به تلاش خودش برای مذاکره با ایران و ایران هم ادامه خواهد داد به مذاکره و شاید یک سری امتیازهای کوچکی پیشنهاد کنه به آمریکا، ولی فکر نمی‌کنم که درباره این مسئله بنیادی که غنی‌سازی باشه به توافقی برسن. بنابراین در یک مقطعی بله احتمالاً یک اقدام نظامی خواهد بود برای اینکه ایران رو مجبور کنن که امتیازهای بیشتری بده در زمینه غنی‌سازی. خیلی حرف از این میزنن که به خصوص بعد از گفتگوی دیروز بنیامین نتانیاهو و دونالد ترامپ که اسرائیلی ها به دنبال چراغ سبز هستن. میدونیم که در واشنگتن هم گروه هایی که دارن فشار میارن بر کاخ سفید برای دادن چراغ سبز به اسرائیل کم نیستن. چقدر محتمل میبینید که نقش اسرائیل در روزهای پیش رو خیلی پررنگ‌تر بشه؟ خب اسرائیل خواستار این چراغ سبز بوده، مدت‌های مدیدی است که اون رو خواستار شده. فکر نمی‌کنم که ترامپ میخواد به اینها این چراغ سبز رو بده. موضع اساسی دونالد ترامپ اینه که خب سربازان آمریکایی رو به جنگ‌های خارجی نفرسته، بنابراین هر کاری که بتونه خواهد کرد که از جنگ اجتناب بشه بر سر برنامه هسته ایران. و اگرچه اسرائیل عصبانی هست به واسطه پیشنهادهایی که در این مذاکرات شنیده شده که به موجب اونها درجه‌ای و نوعی از غنی‌سازی برای ایران پذیرفته خواهد شد، در نهایت برگ‌های اصلی در دست ترامپ هست و به اسرائیل گوش نمیده اونطور که بعضی از رؤسای جمهور سابق آمریکا گوش میدادن. بنابراین وضعیت کنونی فکر میکنم که تا مدتی ادامه خواهد داشت. آقای گروسی دیروز گفته که به نقل از مقامات ایرانی که اگر تأسیسات هسته ایران هدف قرار بگیره اونها احتمالاً از NPT خارج خواهند شد و سریعتر به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای میشن. وزارت اطلاعات ایران هم مدعی هست که اطلاعاتی حساس از
تجهیزات نظامی هسته‌ای اسرائیل به دست آورده و تهدید کرده که در صورت حمله اقدامی مقابل در برابر تأسیسات هسته‌ای اسرائیل انجام خواهد داد. آیا همه اینها شرایط رو برای آقای ترامپ پیچیده نخواهد کرد که به همین راحتی ها هم نخواهد بود که بخواد تأسیسات هسته ایران رو بزنه؟ خب بله، البته که هر حمله‌ای به ایران طبیعتاً شرایط رو پیچیده‌تر خواهد کرد، اما فکر نمی‌کنم که وضعیت اونقدر هم تغییر کرده باشه. نتانیاهو مدت‌های مدیدی است که مشتاق بوده به ایران حمله کنه و ترامپ هم پیوسته بهش گفته نه نه نه. و خب اسرائیل واقعا نمیتونه که با موفقیت کارشو به انجام برسونه بدون حمایت دست کم ضمنی آمریکا. خب این هم که ایران یک سری اسرار هسته‌ای داره از جانب در مورد اسرائیل، من اینو خیلی جدی نمیگیرم. شاید حالا یک تأسیساتی بوده که در ضمن این تأسیسات اسرائیلی رو آژانس از قبل هم میدونسته و ازشون بازرسی میکرده. بنابراین فکر میکنم که این چیزی است که ایران اعلام کرده فقط برای اینکه یک مقدار نشون بده که دارن باش ناعادلانه برخورد میکنن و اسرائیل برنامه هسته‌ای مخفی داره، در حالی که ایران رو دارن مجبور میکنن که برنامه خودش رو عیان کنه و تهدیدش میکنن به حمله. هر دو طرف ولی همچنان به سمت میز مذاکره میرن، هم طرف ایرانی هم طرف آمریکایی. چه امیدی به نظرتون دو طرف دارن؟ آیا ممکنه واقعا ایران غنیسازی رو کنار بذاره و یا از اون طرف آیا ممکنه واقعا آمریکایی ها با سطحی از غنیسازی موافقت کنن؟ این سوال کلیدی است که دارید الان میپرسید و فکر میکنم پاسخش اینه که ایران هرگز غنیسازی رو رها نخواهد کرد. این به اصطلاح حق خودش برای غنیسازی رو ازش دست نخواهد کشید. خب سوال این میشه که آمریکا چه خواهد کرد در اون صورت؟ آیا کاری خواهد کرد که پرزیدنت اوباما کرد و اجازه بده که درجه از غنیسازی در سطح پایین انجام بشه، یا اینکه یک راه حل دیگری پیدا خواهند کرد، اینکه مثلا ایران اورانیوم رو غنی کنه در جزیره‌ای در خلیج فارس تحت نظارت بین المللی؟ این ممکنه یک راه حلی باشه که همه رو به نحوی راضی کنه و خب خبر خوبی است که این راه حل تحت بررسی هست، موضوع بحث است. ممنونم از شما. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین المللی مطالعات استراتژیک از بازل در سوئیس با ما. ساعتی پیش در واشنگتن شورای ملی مقاومت در نشستی خبری اعلام کرد حکومت ایران در چارچوب برنامه‌ای به نام طرح کویر در حال پیگیری ساخت سلاح هسته‌ای در مقیاسی گسترده‌تر و امنیتی‌تر از طرح آماد و با هماهنگی میان نهادهای مختلف نظامی و اطلاعاتی. شورای ملی مقاومت ایران گفته 4 سایت از جمله ایوانکی قدیر، شاهرود و مرکز سپند در تهران اجزای اصلی طرح کویر رو تشکیل میدن که بالاترین سطح نظارت و حضور نیروهای امنیتی و اطلاعاتی در اونها اعمال میشه. به گفته شورای ملی مقاومت سایت شاهرود رو سایت پرتاب ماهواره معرفی کرده، اما در واقع بخشی از برنامه پرتاب کلاهک هسته‌ای به شمار میره. جزئیات بیشتر از جلسه شورای ملی مقاومت در گزارش همکارم آرش علی. روز سه‌شنبه شورای ملی مقاومت در شهر واشنگتن دی سی کنفرانس خبری را راجع به جنبه‌های نظامی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی برگزار کرد. شورای ملی مقاومت میگوید جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ایش را قبل از سال 2003 با نام پروژه‌ای به اسم پروژه آماد ادامه می‌داده است. در سال 2003 شورای ملی مقاومت یک سری اطلاعاتی رو فاش می‌کند به دنیا که نشان می‌دهد این برنامه نه تنها یک برنامه صلح‌آمیز نیست بلکه جنبه‌های نظامی دارد. و پس از اون شورای ملی مقاومت می‌گوید جمهوری اسلامی این برنامه را متوقف نکرده است بلکه سعی کرده است که دوباره نویسی کند این برنامه را، جنبه‌های امنیتی و جنبه‌های نظامیش رو تقویت کند، به بخش‌های مختلفی از کشور رو منتقل کند که قابل دسترسی نباشد یا در دل کوه باشد و اسم اون از آماد تغییر کرده است به پروژه کویر. بیشترش در استان سمنان هست. جمهوری اسلامی از فناوری‌های پیشرفته استفاده می‌کند برای اینکه کل سطح استان رو رصد کند، مخصوصاً فناوری‌های مثل
فیشال ریکگنیشن یا هوش مصنوعی برای تشخیص چهره و پهپادهای مختلفی که بیشترش هم میگویند از چین میآید. از معاونت دفتر شورای ملی مقاومت علیرضا جعفرزاده پرسیدم تخمین این سازمان از میزان هزینه‌ای که جمهوری اسلامی در مورد برنامه هسته‌ایش کرده چقدر است. بر اساس برآورد ما و منابع مختلف میشه گفت که رژیم طی 3 دهه گذشته دست کم 2 تریلیون دلار یعنی 2000 میلیارد دلار برای توسعه برنامه تسلیحات هسته‌ای خودش هزینه کرده. این مبلغ رقم بسیار بزرگیه. برای اینکه تصور بهتری داشته باشین باید بگم که درآمدی که رژیم ایران از فروش نفت از زمان به قدرت رسیدن ملاها یعنی از سال 57 تا امروز داشته، طی این 46 سال طبق آمار رسمی منتشر شده از سوی اوپک و منابع دیگه در مجموع بیش از 1.5 تریلیون دلار نبوده. در پایان هم بخش سوال و جواب بیشتر مطبوعات خارجی سوالاتی داشتن در مورد تحلیل از مذاکرات دولت ترامپ با جمهوری اسلامی و سرنوشت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی در آینده نزدیک. آرش علایی، واشنگتن دی سی. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمیعی، سازمان مجاهدین در ابتدای این چالش هسته‌ای جمهوری اسلامی هم نقش پررنگی بازی کرده بود در افشاگری هایی که به بحرانی که همین الان هم ادامه داره منجر شد. چقدر فکر می‌کنید الان این اطلاعات جدیدی که منتشر کردن به خصوص در این زمان حساس میتونه تأثیر بذاره روی مذاکرات ایران و آمریکا؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرستاد بسیار گرامی و مردم عزیز ایران. ببینید، من فکر میکنم فرای اینکه این اطلاعات چقدر دقیق یا چقدر بروز باشه، بر این اهمیت وجود داره که ایالات متحده الان یک لایه دیگری بر لایه‌های شک و تردیدش نسبت به جمهوری اسلامی اضافه میشه. خب آیا این چیزهایی هست که خود سیستم‌های اطلاعاتی و امنیتی چه ایالات متحده چه اروپایی ها در دست نداشتند؟ من بعید میدونم، فکر میکنم داشتن. اما مسئله‌ای که وجود داره این هست که الان این اطلاعات ضمناً وارد اذهان عمومی شده و تأثیرگذاری که داره حداقل من فکر میکنم بر این راستا باشه که بخوان به نمایندگان مجلسین امریکا بیشتر فشار وارد بکنن که از طریق فشار اونها آقای ترامپ در مذاکرات یا کلاً در مذاکرات رو تعطیل بکنه یا اینکه بیاد سختگیری‌های بیشتری رو اعمال بکنه. ما دیدیم همین دیروز هم آقای ترامپ در صحبت خودش اشاره کرد که جمهوری اسلامی در مذاکرات بسیار سختگیرانه عمل میکنه. خب انتظار دیگری هم نمیشه داشت وقتی که میبینن از طرف مقابل هی دارن شل میکنن و هی دارن کوشش میکنن که یک راه تعاملی پیدا بکنن این وسط. خب مسلمه اونها هم بیشتر زور رو وارد میکنن تا ببینن اون چیزی که دلشون میخواد رو از مذاکرات به دست بیارن. در مجموع بنده بر این باور هستم که این اطلاعات جدیدی ممکنه نباشه، ولی فقط دامنه فشار بر جمهوری اسلامی رو گسترده تر خواهد کرد. آقای سمیعی، الان دوباره گمانه‌زنی ها در مورد احتمال رویارویی بین ایران و آمریکا داره بیشتر میشه یا حتی نقش اسرائیلی ها. برآورد شما چه است از حرفای به خصوص اخیر آقای ترامپ؟ آیا فکر میکنید مذاکرات داره به شکست میانجامه؟ من بر این باور هستم که مذاکرات داره به اون جایی میرسه که فرسایشی میشه. ایالات متحده دوست داره که زودتر به نتیجه برسه، جمهوری اسلامی دوست داره که بیشتر کشش بده. چرا؟ چون برای جمهوری اسلامی عدم فعال شدن مکانیزم ماشه از به قول خودشون اوجب واجباته. پس هر راهی رو که شما فکرش رو بکنید اینا خواهند رفت که بخوان مانع اون عمل بشن. ولی ایالات متحده هم با این اطلاعات جدیدی که هم الان وارد اذهان عمومی شده تحت فشار بسیار زیادی از طریق دولت اسرائیل قرار خواهد گرفت. حتی ما میدونیم که نمایندگان آقای نتانیاهو هم قراره که با آقای ویتکاف ملاقاتی داشته باشن و من بعید نمیدونم که حتی از این دستبندی های اطلاعاتی هم که الان به دست آمده استفاده بکنن و بگن ببینید جمهوری اسلامی قابلیت ترمیم پذیری نداره. پس من فکر میکنم شوربختانه با تمامی این مسائلی که داریم میبینیم و این
عدم خردمندی جمهوری اسلامی داریم به سمت رویارویی نظامی میریم، علیرغم اینکه هیچ کدوم از ما علاقه‌مند به یک رویارویی نظامی برای خدشه‌دار شدن جان و مال مردم ایران نیستیم. آقای سمیعی، بذارید از یک موضوع دیگه هم موضوع رو بررسی بکنیم. میدونیم که بسیاری از چهره‌های اپوزیسیون ایرانی که شاید حتی حامی رویارویی باشند با جمهوری اسلامی سر برنامه هسته‌ایش به امید این هستند که یا حکومت تضعیف بشه یا حتی شاید فراتر از اون سرنگونی صورت بگیره. آیا فکر می‌کنید اگر واقعاً به اون سمت بریم، اگر ایالات متحده یا اسرائیل حمله‌ای بکنن به تأسیسات هسته‌ای ایران، میتونه به تضعیف جمهوری اسلامی منجر بشه یا میتونه شرایط رو پیچیده‌تر کنه؟ من بر این باور هستم که در کوتاه مدت یه مقداری به جمهوری اسلامی میتونه کمک بکنه، چون جمهوری اسلامی سعی در این خواهد کرد که یک، ارق ملی رو در مردم برانگیخته بکنه، اگرچه میدونیم که اون هم زیاد امکان پذیر نیست، و دوم جمهوری اسلامی یه حالت ننه من غریب در بیاره که بیاد انقدر شکایت بکنه و بگه که ببینید کجاها رو زدن، چه سایت هایی رو زدن، چه افرادی از بین رفتن، که بیاد شور دنیا رو برانگیخته بکنه و به این ترتیب بتونه برای خودش یک مشروعیتی رو به دست بیاره. اما من فکر میکنم حتی اگر هم هیچ کدوم از اینا اتفاق نیفته، با یک دگرگونی نظامی و اون از بین رفتن اهرم هسته‌ای بودن یا هسته‌ای شدن جمهوری اسلامی، کار رو برای بقای جمهوری اسلامی سخت‌تر خواهد کرد. ممکنه در کوتاه مدت نباشه، ولی در دراز مدت فاصله 1 تا 2 ساله بیشتر اتفاق میفته. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. شورای عالی امنیت ملی ایران گفته اطلاعات حساسی از اسرائیل در عملیات پیچیده و طی چند ماه به دست اومده که از اون برای پاسخ متناسب به حمله احتمالی اسرائیل به تأسیسات هسته ایران استفاده میشه. پیشتر وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی گفته بود مدارک مهم هسته‌ای، نظامی و اطلاعاتی اسرائیل رو به ایران منتقل کرده و در اختیار نهادهای نیروهای مسلح قرار میده. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رجبی، پیش از هر چیز چقدر جدی می‌بینید این ادعاها رو؟ تا این لحظه هنوز اطلاعات مشخصی رو منتشر نکردن. آیا واقعا فکر می‌کنید که ممکنه به اطلاعات مهمی دست یافته باشن؟ درود بیکران آقای فرداد. قبل اینکه من بگم واقعا دید من به این موضوع چیه، بعد بگیم که خب مثلا جمهوری اسلامی میخواد یک بازتاب آینه‌ای بده از اون اتفاقی رو که 2018 موساد رقم زد و گذاشت پشت ترلی و برد. اما وقتی که شیوه‌ای داره دیگه، وقتی کسی میخواد دسترسی خودش رو به اسناد مهم نشون بده، عموما یک سورسی میذاره تو اون بیانیه، یک عکس محرمانه‌ای از یک جای مهم، نه مثلا از یه دیتابیس شهرداری اینایی که بالاخره میشه توش نفوذ کرد، نه، بخواهد اون وزن پیامی خودش رو بالا ببره، عموما باید یک چیزی بذاره اونجا که این پیام رو بده که بشه رو اون حرف حساب کرد. یا نه مثلا اون سبکی که مثلا نتانیاهو اومد یک چیز میذاره پشتش، میذاره میاد نشون میده. حالا ما با اینکه رو در رو نیستیم که الان یه سری راه افتادن تو جای مختلف، توییتر این بر اون ور، یکی میگه این بود اون بود، پس واقعا تا اون موقعی که نشه ارزیابی بشه مشخص نمیشه. اینم نادیده نگیریم. بالاخره جمهوری اسلامی کسیه که میگه که من میخوام اسرائیل رو نابود بکنم. وقتی که میگه میخوام نابود بکنم، میلیاردها میلیارد دلار هم برای این کار خرج کرده، گروه‌های مسلح. خب خیلی هم سخت نیست که بیاد مثلا بالاخره در هر کشوری ناراضیانی وجود داره، اتفاقاتی هست، از اونا استفاده بکنه. اما وقتی صحبت از این حجم اطلاعات میشه، یعنی میآید هر چیز کشور رو میگه، یعنی باید میشه گفت یک عملیات هیبریدی باید بوده باشه. چون وقتی که من میدیدم چیزهای مختلفی رو میگه، یعنی که یه عملیات که نبوده، اینا که یه جا نباید بوده، مثلا هسته‌ای، نمیدونم جاسوس، چی. اما این فکر کنم قبل هر چیز باید این چند تا پیش‌فرض داشته باشه. اما نظر من فکر کنم به این موضوع چه شکلیه، یه چیزکیه که میخواد ازش چیزها رو در بیاره. البته این رو هم یک شاید میگفت یه پرسجوهایی هم کردم. 2 تا اتفاق احتمالاً رخ داده. یک سری اطلاعات رو از دارک وب خریدن، خیلی راحت، یک سری اطلاعات در دارک وب، اطلاعاتی که نه اطلاعات محرمانه به عنوان اطلاعات خیلی بزرگیه، نه مثلا همونجوری گفتم دیتابیس شهرداری این بر اون بر، یک سری اطلاعات اینجوری رو خریدن. یک سری هم کاربرد این چیه؟ ممکنه برای
برای شهروند ایرانی، بعضی از شهروندان ایرانی دست کم جلب توجه بکنه، ولی طرف اسرائیلی اگر ببینه و بفهمه که خب اطلاعات حساسی نیست، چه تأثیری واقعا روی زمین میذاره؟ خب حالا بعد بخوایم اون هدفه بریم، چون هدف اسرائیل نیست آقای فرداد. من هدف رو اصلا موضوع اسرائیل نمیدم. خود جمهوری اسلامی میدونه که داره دروغ میگه، اون طرف هم که میدونه دروغ میگه. چرا اگر دروغ باشه به این سطحی که دارن باز، چون گفتم اون چیزا باشه، چون من تقریبا قریب به یقین میگم در این سطحی که ادعا میکنن وجود نداره. یک جنگ روانیه. حالا که اهدافش رو ببینیم، من دلیل این کارو بیشتر از چیزی که باعث به اسرائیل بدونم در تعریف درگیری های داخل میدونم. یعنی من این رو بعید نمیدونم که تسویه حسابهایی به زودی در جمهوری اسلامی شروع بشه، جنگ قدرتی شروع بشه، افرادی کنار زده بشن به خاطر اسنادی که اینها ادعا میکنن. یکی این مسئله است. یکی اون مسئله است که خب در اون چیز وعده صادق اول و دوم، خب این همه گافی که دادن و هیچ اتفاق نیفتاد. به قول آقای زیبا کلام اگه 2 تا پراید فرستاده بودن اونجا بیشتر اثر میکرد. الان میخواد مثلا بگه در توازن عملیات بگه نه، حالا من یک سری اطلاعاتی دارم که اگر عملیات بکنم این عملیات مهمه. یعنی اینجا داره به اون نیروهای وفادار خودش باز هم این پیامو میده که نه، ما حالا تغییراتی پیش اومده، حالا این دفعه اون دفعه نیست، حالا که خطر حمله اسرائیل زیاده شاید بشه یک کاری کرد. مسئله سوم که این 2 تا فکر کنم اصلیش باشه، اما سومی که این احتمال وجود داره اینه که خب بخواهد طرف اسرائیلی رو هم بگه خب اسرائیل هم فکر کنه که شاید واقعا اونها به یک چیزی دسترسی پیدا کردن که حالا اسرائیل هنوز اون نفوذه رو پیدا نکرده. بله، جاسوس‌های روزانه میگیرن. جنگ واقعیه بین جمهوری اسلامی اسرائیل. واقعا اینجوری نیست که ما انتظار داشته باشیم خب اسرائیل میاد همه کار تو تهران میکنه، اسماعیل اینا هم یه کاری میکنن میرن اونجا انجام میدن. اما عرض کردم دید من اینه که 2 تا هدف اصلیش اون 2 تاه که این 2 تا رو من در یک جمله میخوام بگم: بازیابی اعتماد به نفسی که در جمهوری اسلامی از بین رفت بعد از 7 اکتبر. به هر حال اسرائیل هم مسئولیت کامل که نداره. دیدیم در حملات مختلف از حوثی‌ها گرفته تا حتی حملات ایران بعضی اوقات خرابی‌هایی به وجود آمده. اگر واقعا یک حمله تمام عیار بکنن به تأسیسات هسته ایران، چقدر برای خود اسرائیلی‌ها به نظرتون میتونه مایه نگرانی باشه؟ ببینید، زد و خورد که همه جا هست. میگن در آخر جنگ کسی برنده است که سرپا وایساده باشه. حتما زد و خورد وجود داره. خیلی ها میگن مثلا ببینید در بعد از یک درگیری بین جمهوری اسلامی و اسرائیل ما الان میایم نگاه میکنیم 1 سال خورده درگیری پیش اومده، 2 طرف زدن. اسرائیل هم خیلی باگ‌های زیادی در جاهای امنیتی خودش، چیزای خود 7 اکتبر بزرگترین باگ امنیتی دنیاه. اما وقتی که میخوایم اضافه و تفریق کنیم، جمع و ضرب بکنیم، ببینیم کدوم طرف بیشتر از اینا و کدوم طرف ایستاده تره. اما اگر این اتفاق بیفته، جمهوری اسلامی واقعا به اسنادی هم اطلاعات نظامی هم ما میگوییم که بله حتی دسترسی پیدا کرده، چون اطلاعات نظامی خیلی مهمه تو جنگ. ابزاری نداره. ابزارش غیر از پهپاد موشک چیه؟ ابزارش در مقابل چیه؟ خب حالا در بالاترین ابزارش اینه یه پول بده به یه نفر بره یک فضای ثبت یا آتیش بزنه. در این صورت یا نه مثلا 4 تا 1000 تا اصلا 5000 اسرائیلی هم کشته شد. در نهایت در اون جنگ بزرگ که شکل بگیره ابزار وجود نداره. طرف اسرائیلی به خاطر روابطی که با دنیا داره، ببینید شریک متحد آمریکاه، حتی روسیه که به قول معروف به جمهوری اسلامی نزدیکه، باز با روسیه هم ارتباط داره، با چین، با همه جای دنیا روابط داره، تبادل اطلاعات با تمامی دستگاه‌های اطلاعاتی دنیا داره. همه اینها حالا بگذاریم کنار از اینی که اونها ناوهای جنگی واقعی دارن، هواپیما دارن، همه اینا رو دارن، در یک جنگ مردم اسرائیل باز پشت اسرائیل خواهم بود. همه این ابزارها رو جمهوری اسلامی نداره، متحد نداره، اینها رو نداره، از اون ور مردم خودش رو هم پشت سرش نداره. پس باز هم اگر اینها رو به دست بیاره، باز توی جنگ بزرگ اینها رو اون شکلی که اسرائیل از اطلاعات نظامی استفاده میکنه نمیتونه استفاده کنه. ممنونم. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی.
واکنش‌ها به صحبت‌های فائزه هاشمی نماینده پیشین مجلس ایران درباره جانشینی مجتبی خامنه‌ای در جمهوری اسلامی همچنان ادامه داره. او در مصاحبه با عبدی میدیا گفته خواهان حذف ولایت فقیه در ایرانه، اما در صورت بقای اون ترجیح میده مجتبی خامنه‌ای جانشین پدرش بشه. خانم هاشمی در توضیح این موضوع میگه او انتخاب بهتری نسبت به گزینه‌های دیگر رهبری در جمهوری اسلامیه. یکی از اصلاحات اساسی قانون اساسی ما باید حذف ولایت فقیه باشه و ما انتخابات جمهوری داشته باشیم و رئیس جمهور به رأی مردم، رئیس جمهور هم همین کاره. خب به حال مجلس هست، یه خود نهادهایی هم هستن که همدیگه رو نظارت میکنن، قوه قضاییه اینا هم بر همدیگه نظارت خواهند داشت که اصول قانون اساسی اجرا بشه. ولی اگر قراره ما بعد از آقای خامنه‌ای قراره که هست دیگه به حال این قانون الان وجود داره، رهبر دیگه انتخاب بشه، ترجیح خود من اینه که مثلا مجتبی باشه. چرا؟ چون ممکنه مجتبی خامنه‌ای فرزند آقای خامنه‌ای. آره، چون الان بحثش هستیه که مثلا مجتبی باشه یا دیگران باشن و خیلی میگن دارن برنامه‌ریزی میکنن که مثلا مجتبی جانشین آقای خامنه‌ای بشه. حالا اینکه موروثی بشه و اینا که من خیلی باش موافق نیستم، ولی از این نگاه میگم بن سلمان عربستان که ما نگاه بکنیم، خب اون حاکمان عربستان همه افراد دارای خیلی سن بالا بودن. بن سلمان که اومد، خب یه خیلی تغییرات الان در عربستان ایجاد شده. حالا شاید دری به تخته‌ای بخوره، مجتبی هم همچین نقش رو ایفا بکنه. به حال یه نسل فاصله داره، جوان محسوب میشه نسبت به موجودی. مثلا شما تصور کنید آقای مکارم شیرازی که میگه همه چیز حرام است بخواد بشه جانشین رهبر، یا آقای علم‌الهدای مشهد مثلا بشه جانشین رهبر، نمیدونم آقای احمد خاتمی تهران بشه جانشین رهبر. خب بین اینا آدم حساب میکنه بین موجودین. خب من فکر کنم اگر مثلا مثلا من معتقدم که ما ولایت فقیه نباید داشته باشه، ولی اگر قراره باشه که هست، خب مجتبی باشه ممکنه اتفاقاتی که تو عربستان افتاده به عنوان یه نیروی جوانتر با یه ذهنیت متفاوت اینجا هم بیفته. رضا علیجانی فعال و تحلیلگر سیاسی از پاریس با ماست. آقای علیجانی، کلی واکنش داشته این حرفای خانم فائزه هاشمی. واقعا چقدر مقایسه معقولی هست به نظرتون مجتبی خامنه‌ای با محمد بن سلمان؟ با سلام، منم امیدوارم اصلا کار به رهبر سوم نکشه آقای فرساد، ولی حالا به قول آقای هاشمی اگه دری به تختی بخوره، این مقایسه یه جاهایش درسته یه جاهایش غلطه. حالا سرجم شوف نادرسته چون جامعه ایران بسیار بسیار مستعدتر از جامعه عربستان هست برای رفرم و تغییر، ولی ساخت قدرت در ایران بسته تره. اما حالا فرض بگیریم دری به تختی بخوره، بله جمهوری اسلامی اگر بخواهد، این اگر بزرگی است، برای مصلحت نظام نه برای مصلحت مردم یا کشور تغییراتی بده، بله انتقال از رهبر دوم به رهبر سوم، حالا هر کی میخواد باشه، میتونه یه فرصت فراهم بکنه. من تو 3 حوزه میگیرم. یکی سیاست خارجی که فکر میکنم بخش مهمی از حتی سپاه، اصولگراها، بدنه نظام هم به اینکه سیاست خارجی باید تغییر کنه تقریبا موافقن، به جز یه سری افراطی‌های سیاسی همسو با علی خامنه‌ای یا اولیگارش‌های مالی که نانشون در تحریم. دوم، رفرم در حوزه اجتماعی. رفرم اولیه شاید کم هزینه‌تر و آسان‌تر باشه، رفرم دوم در سیاست‌های اجتماعی که یه مقدار پرهزینه‌تره، ولی بازم در چارچوب نظام شاید در چه نشانه‌ای وجود داره که مجتبی خامنه‌ای اصلا طرفدار چنین تغییراتی باشه؟ از اون بیت خامنه‌ای چه چیزی میتونه بیرون بیاد که متفاوت باشه؟ بله این نقطه، حالا من گفتم مثلا فردش مهم نیست، مجتبی خامنه‌ای نباشه، مثلا آقای علیرضا عرافی باشه، علی اصغر اجازی باشه، یعنی مصلحت نظام، عقل منفصل نظام به این نتیجه برسه که برای حفظ نظام، ببینید در دوران جنبش زن زندگی آزادی بولتن‌هایی از درون سپاه بیرون اومد، از مجمع تشخیص مصلحت نظام در اومد، اون موقع ترس از فروپاشی و سرنگونی حکومت میرفت که خلاصه ما باید یه خورده دستفرمان رو عوض کنیم. اگر اون تئوری مصلحت نظام کار بکنه، بله کاملا قابل یعنی منتفی نیست، هرچند شانسش کمتره. در
آزادی‌های اجتماعی سخت‌تره، ولی آزادی‌های سیاسی به نظر من کاملا ممتنع و این شیشه عمر جمهوری اسلامی رو زمین میزنه. ولی به هر حال یک فرصت تاریخی برای جمهوری اسلامی، فرصت‌هایی که در دوره خاتمی از دست داد، در دوره حسن روحانی هم از دست داد. حالا آیا بعد از مرگ خامنه‌ای جمهوری اسلامی برای حفظ نظام و مصلحت نظام میخواد رفرمی رو بپذیره یا این رفرم براش تحمیل بشه برای جلوگیری از فروپاشیش؟ من کاملا منتفی نمیدونم. آقای علیجانی با ما بمونید. یه بخش دیگری از صحبت‌های خانم هاشمی رو میخوام پخش بکنم که اون هم واکنش‌های زیادی داشته. خانم هاشمی در پاسخ به این که از میان شاهزاده رضا پهلوی و مجتبی خامنه‌ای کدام یک رو برای رهبری ایران انتخاب میکنه، گفته در شاهزاده رضا پهلوی توان اداره و حکومتداری نمیبینه. اگر شما این اختیار داشته باشید که مثلا چون در یک انتخابات آزاد رهبر رو انتخاب بکنید و دو گزینه داشته باشید، همین دو گزینه محدود رو عرض میکنم، یکیش سید مجتبی خامنه‌ای هست با تمام حالا پیش‌زمینه‌ای که داره و یکیش هم شاهزاده رضا پهلوی هست. کدوم انتخاب میکنید شما؟ چه سوال سختی کردین. ببینید من هیچ کدوم انتخاب نمی‌کنم. مثلا به رهبر رأی نمیدم چون گفتم مثلا اعتقاد ندارم به این ولایت فقیه و فکر کنم مثلا یکی از مشکلاتی ما الان نه ولایت فقیه نمیشه دیگه، شاهزاده رضا پهلوی بیاد دیگه مثلا چیز نیستش. نه ولی خب آقا مجتبی رو به جای رهبر داریم میگین دیگه، یا منظور نه میخوام بگم ببینید دو تا گزینه دارید. من به هیچ کدوم رأی نمیدم. هیچ کدوم قبول یعنی اینکه هر کدوم مردم انتخاب کردن به حال از نظر من قابل قبوله. دو تا گزینه دیگه، دو تا گزینه دیگه خدمتتون بدم. اینم میگم چون میخوام نگاهتون رو مشخص میکنه. ببینید اگه بخواید بین شورای رهبری و شورای گذار انتخاب بکنید کدوم انتخاب میکنید؟ شورای گذار. شورای گذار. بعد صحبتتون تکمیل بفرمایید. شورای گذار به سمت این اصلاحات ساختاری، یعنی من فکر می‌کنم ما یه شورای گذاری نیاز داریم که واقعا این اصلاحات ساختاری رو عملیاتی بکنه. درسته. ببینید من به رضا پهلوی چرا رأی نمیدم؟ این که مثلا بعضی معتقدن که ایشون خارج از کشور، ایشون فرزند پهلویه نباید بیاد، من اینا رو قبول ندارم. ایشون یه ایرانیه، به نظر من میتونه بیاد و از نظر من هیچ مشکلی برای اومدن ایشون به داخل کشور و اینکه در معرض انتخاب مردم قرار بگیره از نگاه من وجود نداره. ولی چرا رأی نمیدم؟ ما تو زندان افرادی داشتیم، البته اینا محدود بودن نسبت به اون چپیا، که اینا به شدت پهلوی طرفدار پادشاهی بودن، البته خودشون گفتن پادشاهی مشروطه، ولی به شدت فاشیست بودن و یکی از معضلات زندان این دو تا پادشاهی خواه بودن که به شدت دیگران رو اذیت می‌کردن، آزار میدادن، دعوا مرتب راه مینداختن، حتی گاهی کار رو کتککاری کشیده میشد. این زندان‌های عمومی. و من این نگاهو داشتم که اگر آقای پهلوی اطرافیان خودش رو، باورمندان خودش رو نمیتونه جمع بکنه، اگر اعتقاد داره به این کارا که اصلا قابل قبول نیست، چون میگفتن همون چیزی که ما میگیم اگر کسی غیر از اون بگه براش مثلا هیچ حقی قائل نبودن که دعوا را مینداختن. اگر مثلا یکی میگفت بالای چش آقای رضا پهلوی یا محمد رضا شاه ابرو مثلا دعوا را مینداختن و حتی به کتککاری کار میکشید. حالا این عبارت خوب نیست بگم، شکمش رو سفره میکنیم کسی که این حرفو زده. مثلا خانم‌ها اینو میگفتن، دو نفر بودن که پادشاهی بودن و اینجور ادبیاتی داشتن. اگر ایشون مخالف، خب باید بتونه طرفدارای خودش رو ببره تو اون خطی که حقوق دیگران رو رعایت بکنن، آزادی بیان وجود داشته باشه، افراد بتونن نقد بکنن، مخالفتشون رو بیان بکنن. اگر اعتقاد داره نمیتونه کنترل بکنه، با فرقی نمیکنه، بس رهبر قوی نیست. یعنی کسی که نتونه طرفدارای خودش رو در مسیری که حالا خودش داره صحبت میکنه نگه داره و اونها یه رفتارهای دیگه بکنن برخلاف اون حرفا، پس یه رهبر قوی نیست. در هر دو صورت به نظر من ایشون خیلی کار سخته که بخواد بیاد مثلا اداره کشور ایران رو به عهده بگیره. نمیبینم اون توانایی رو در ایشون، نمیبینم که بتونه، چون معمولا هم تو مبارزه آدم متحدتره. وای به حالی که دیگه قدرت هم بگیری که اصلا دیگه نمیشه ایشالش کرد. تو مبارزه آدم‌ها متحد میشن با هم دیگه بالاخره یه مسیر رو، یه خطی رو دنبال میکنن. الان در طرفداران آقای پهلوی هم چیزایی وجود نداره. همچنان با رضا علیجانی هستیم، فعال و تحلیلگر سیاسی. آقای علیجانی، حالا این انتقاداتی هستش که ممکنه خیلی‌های دیگر هم داشته باشن، ولی به هر حال آقای پهلوی که در قدرت نیست و طوری که خانم هاشمی داره تصویر میکنه انگار اون آلترناتیو دیگری که بهش داره اشاره میکنه مجتبی خامنه‌ای، انگار ارتشی از چهره‌های لیبرال رو به همراه داره.
بله، منم هر شرایطی رو در ایران بجز جنگ و ناامنی بهتر از وضعیت جمهوری اسلامی میدونم و خانم هاشمی هم حالا حداقل گفت شورای گذار رو بهتر از مجتبی خامنه‌ای میدونه. البته ای کاش ویدئویی که از خانم هاشمی وایرال شده در شبکه‌های اجتماعی و عده‌ای بهش حمله میکنن همین بخشی بود که شما پخش کردین بدون تحقیق کامل بود. ولی در عین حال ببینید توازن قواست که آینده رو تعیین میکنه، توازن قوا بین مردم با حکومت و درون حکومت با هم. این توازن قوا امیدواریم به سمتی بره که مردم بر حکومت غلبه و ما یک در واقع حکومت دموکراتیک حالا از نظر من بدون مقام مادام العمر داشته باشیم. ولی اگر این توازن قوا به اون سمت نره، در چارچوب جمهوری اسلامی ما دیگه داریم توصیفی بحث می‌کنیم، تجویزی بحث نمی‌کنیم. بهترین گزینه‌ها در درون خود جمهوری اسلامی خب خاتمی بوده، حسن روحانی که اینا رو مخدوش کردن و ملکوک کردن. و حالا این افرادی که موندن مثلا صادق لاریجانی که اونم ملکوک کردن، بیشتر مجتبی خامنه‌ای مونده که ظاهرا همه رقیباش حذف شدن، ولی به هر حال این گوشه کنار خبرهایی هست که بین پدر و پسر اختلافاتی وجود داره. حتی قطع شدن درس خارج مجتبی خامنه‌ای در واقع تحت این اختلاف بوده و افراد دیگری رو هم حتی میگن آقای اعرافی رو خود خامنه‌ای گفته اون شورا بررسی بکنید. شیخ علیرضا عرافی مطرحه و علی اصغر حجازی، ببخشید آقای حجازی رو خود آقای خامنه‌ای گفته. خب آقای حجازی عضو حزب جمهوری اسلامی بوده، سالها قائم مقام بیت رهبر بوده، مسئول وزارت بخش خارجی وزارت اطلاعات بوده، مسئول هماهنگی سران سه قوه بوده، مسئول هماهنگی نهادهای اطلاعاتی موازی با هم دیگه بوده، مسئول نظارت بر حسن اجرای به اصطلاح منبیات رهبری بوده. یعنی پشت صحنه مقامات خیلی مهمی داشته. حالا حسن روحانی خب بهترین گزینه بوده، 8 تا رئیس جمهور بوده، نیرو امنیتی بوده، مثل خود حضرت پاچه ورمالیده است و میتونه نظامو پیش ببره. ولی از یه طرف هم منافع باندهای مافیایی و اولیگارشای مالی است، ولی اینم میتونه جابجا بشه. یعنی اولیگارشایی که نونشون در تحریم و اقتصاد تحریم هست با اولیگارشایی که دنبال تجارت آزاد با جهان هستن، اینا میتونه جابجا بشه بدون اینکه جمهوری اسلامی سر به اصطلاح از بین بره. اما در تحلیل نهایی اگر مردم و نیروی اجتماعی قدرتش به میون بیاد، مجتبی و غیر مجتبی منتفی میشن. انتقاداتی هم که خانم فاضله هاشمی میکنه منصفانه بگم، حالا خانم فاضله هاشمی هم اون نامه‌ای که نوشت در رابطه با اختلافات داخل زندان با خودش خیلی آسیب زد، ولی فاضله هاشمی هم روی این صفحه نمی‌ایسته، علیرغم اینکه برخی کارگزاران دور و برش رو گرفتن، براش دفتری درست کردن، دستکی و بخواد مطالعات زنان کار بکنه، یعنی به قول معروف عذرانه گشاش بکنن. ولی من حدسم میزنه نگاهی که به شخصیتی که فاضله هاشمی رو این صفحه هم نمی‌ایسته. فاضله که میگه امیر انتظام از امام حسین بیشتر رنج کشیده، خدا کنه تهران را بیاره، سپاه تحریم نگهداری، بهائی‌ها رو رفت دیدنشون، گفت پدرم با مرگ طبیعی نمرده. تو سیاست یه مقدار لغزش و نوسان داره، ولی یه نگاه فراگیری داره که قابل اعتناست، شجاعت مدنی داره که قابل اعتناست. بنابراین ما هیچ کی رو نباید روش ضربه بزنیم. اما در عین حال انتقادی که ایشون میکنه خب خیلی دیگه هم با آقای رضا پهلوی دارن. من بارها گفتم از موسوی تا پهلوی، از تا حالا آقای پهلوی واقعا اختیارش رو داده، رفته به سمت اون راست افراطی، ظرفیت خودش رو داره به سرنوشتی دوچار میکنه که همین امثال خانم هاشمی دارن قضاوت میکنن. من در همین پاریس دیدم افرادی گفتن ما میرفتیم در تظاهرات نیروهای سلطنت طلب، ولی وقتی فحاشی اینا رو دیدیم سرخورده شدیم. آقای رضا پهلوی میاد میگه نگین کینگ رضا پهلوی، ولی فردا خودش میره این شعارها رو میدن، بند از طول دلش آب میشه و جلوی این افراطی‌ها رو نمیتونه بگیره. امیدوارم آقای رضا پهلوی اختیارش و دست نفتی و اون منابع مالیش و این افراطی‌ها در بیاره، برگرده به اون پیمان نوین و اون نگاه بازتری که داشت و این ظرفیتی که داره. تنها ظرفیت هم نیست، ولی یه ظرفیت مهمه در جامعه ما، همون که دیگر نیروها هم یه ظرفیتن، نسرین سجود، نرگس محمدی، فاضله هاشمی، معلما، کارگرا، همه این ظرفیت‌ها باید نیروهای میانه روشون با هم سرجم حرکت بکنن تا زورشون به این گول استبداد دینی برسه. و بعد از گذار جمهوری اسلامی هم به جای اینکه اول دعوا باشه، جنگ قدرت باشه و جنگ داخلی باشه، برن به سمت ساختن ایران. جا برای هم هست و این نگاهی که خانم فاضله هاشمی من بارها شنیدم و امیدوارم که این نگاه مؤثر واقع بشه، این نقدها در روی آقای رضا پهلوی.
ممنونم از شما. رضا علیجانی، فعال و تحلیلگر سیاسی از پاریس با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. طبیعتاً در روزهای پیش رو نگاه ما متوجه نتیجه مذاکرات ایران و ایالات متحده آمریکا خواهد بود. رویترز به نقل از ترامپ گفته که هنوز میخواد بحران ایران رو با مذاکره حل بکنه، نه با بمب. ممنونم از همراهیتون. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب دوباره ببینید.